امشب در 24 ترامپ میگه با وجود ادامه مذاکره تهران توافقی که به او دنبالشه رو نمیپذیره. We're in there for one reason. Iran cannot have a nuclear weapon. You understand that? رئیس جمهوری آمریکا با تاکید بر ارتباط پشت پرده کاخ سفید با سپاه پاسداران میگه جمهوری اسلامی باید پرچم سفید تسلیم رو بالا ببره. دعای وطن دوستی و جنوب دوستی و هر چیزی شبیه این رو در صفحات مجازی خودشون انتشار میدن. دل ما برای جنوب سوخت. جنوب ایران فدای جنوب لبنان. یادتون باشه و فراموش نکنید. واکنش‌های گسترده به گفته‌های مجری صدا و سیما درباره اولویت لبنان بر ایران. مقامات جمهوری اسلامی میگن حفظ جبهه مقاومت همچنان اولویت اصلی حاکمیته. و سینمای ایران بی‌نیاز از مجوز دولتی. انتشار فیلم بیداد در یوتیوب روایتی از ممنوعیت آوازخوانی زنان. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. با به پایان رسیدن مهلت 60 روزه تهران و واشنگتن برای رسیدن به یک توافق پایدار، دقایق پیش دونالد ترامپ در کاخ سفید گفت در حال حاضر برای دستیابی به یک توافق تازه مذاکرات در حال انجامه، اما او تاکید کرد که تهران توافقی که به نظر او لازمه رو نخواهد پذیرفت. دونالد ترامپ ساعتی پیش هم با تاکید بر اینکه جمهوری اسلامی باید پرچم سفید تسلیم رو بالا ببره، تاکید کرده کاخ سفید از یک کانال پشت پرده با سپاه پاسداران در ارتباطه. همزمان تهران بازگشایی هرمز رو به پایان محاصره دریایی و آزادسازی منابع ارزی مشروط کرده. اونا میخوان به یک توافقی برسن، اما نمیخوان به توافقی برسن که از نظر من ضروریه. ببینید، ما هدفمون یک چیزه. ایران نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه. متوجه هستید؟ ایران نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه و سلاح هسته‌ای نخواهند داشت. در حال حاضر بعد از کاری که ما کردیم با هواپیمای بیتومون تلاش کردن که بازسازی کنن. ایران نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه. خیلی ساده است. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، دوباره حرف از بالا بردن پرچم سفید و تسلیم کامل هست، در حالی که این گزارش‌های اولیه که آکسیوس گفت که به نظر میرسه اقلیم کردستان میانجی مستقیم الان بین کاخ سفید و سپاه پاسداران هست، حالا جدی‌تر شده. جدی‌تر شده و به تایید آقای ترامپ هم رسیدان. چیزی که آکسیوس منتشر کرد به نقل از منابع آگاه بود. 4 منبع مطلع گمنام این رو تایید کرده بودند که در هول و هوش اردیبهشت ماه ایالات متحده تصمیم میگیره که بتونه یک خط مستقیم ارتباطی با سپاه پاسداران برقرار بکنه. و خب امروز خبر مهمی که اتفاق افتاد این بود که خود شخص رئیس جمهور این اتفاق رو تایید کرد، هرچند که از اون سمت سپاه پاسداران تکذیب میکنه و میگه چنین چیزی واقعیت نداره. و تاییدیه آقای ترامپ البته مهم هست. یک نگاه اجمالی اگر بخوایم بیاندازیم بر اون چیزی که آکسیوس در پایان هفته که پشت سر گذاشتیم گزارش داد، این بود که دفتر رئیس اطلاعات میهن که اساساً خیلی در این مدت، حالا چه در دوران جنگ و چه قبلش در زمانی که مذاکرات عمان در جریان بود، حقیقتاً حضور چندانی تولسی گبرد نداشت در رایزنی هایی که آقای ترامپ انجام میداد و بارها گزارش های منتشر شده بود مبنی بر اینکه آقای ترامپ از عملکرد او راضی نیست و ممکنه که او جایگزین بشه. ولی الان داریم میشنویم که از دفتر او مشخصا خود خانم گبرد با نشیر وان بارزانی تماس میگیره، از اون میخواد که یک ارتباط مستقیمی با سپاه برقرار بکنن، به این خاطر که نگران بود دولت ترامپ که شخص قالیباف و شخص عراقچی نتونند یا اون برش سیاسی لازم رو نداشته باشن برای اینکه یک توافق رو بخوان به سرانجام برسونن. میخواستن با سپاهیا صحبت بکنن ببینن آیا اونها هم موافق مسیری که ایالات متحده داره با اشلون سیاسی جمهوری اسلامی میره اونها موافقن یا نه، که به نظر میرسه وحیدی گفته ما هم موافق هستیم. حالا در اون گزارش گفته شده که یک نفر از سپاه رفته به دفتر بارزانی با یک تلفنی که قابل ردگیری نبوده، اینطور ارتباط مستقیم بوده. آقای بارزانی بلافاصله به دفتر خانم گبرد زنگ زده. اینها جزئیاتی است که اکسیوس داره میده. کلیتش مورد تایید رئیس جمهوری آمریکا قرار
قرار گرفته. بجز این یک دو مورد دیگر رو آقای ترامپ صبح در تماسی که با خبرنگار شبکه خبری فاکس داشت اونجا بهش اشاره کرد و همین الان هم میزبان چند غریق نجات غریق بود اینجا در اتاق بیضی و اونجا یک مقدار هم باز راجع به بحث جمهوری اسلامی، بحث یادداشت تفاهم، امروز روزی است که اون 60 روز منقضی میشه، چقدر ممکنه مجددا بخوان برن سراغ یک یادداشت تفاهم دیگه، یک متن دیگه، یک توافق دیگه. راجع به اینها آقای ترامپ میگه که اون چیزی که مد نظر ماست به دست نخواهد آمد با جمهوری اسلامی. این الان مهمترین صحبتیه که در همین ساعت اخیر انجام داده. اضافه کرده بحث هسته‌ای رو که تلاشش اینه که اجازه نده جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. قبلش میگه اون چیزی که ما میخوایم با اینها به دست نخواهد آمد. و پیش از اینم صبح راجع به این بحث هسته‌ای یک نوشته در تروث سوشال منتشر کرد فرداد مشخصا این که به هیچ عنوان اجازه نخواهد داد و هدف اول ایالات متحده اینه، برخلاف چیزی که ونس هفته گذشته ادعا کرد که هدف اول باز کردن تنگه هرمز. آقای ترامپ امروز نوشت که هدف ما بحث هسته‌ای است و اجازه نخواهیم داد که به اون دست پیدا بکنه. و یک نکته دیگر هم که باز مسئله شده اینجا بحث کره شمالی و کره جنوبی، مانور دریای ایالات متحده است. نوشته آقای ترامپ اینجا خیلی سر و صدا کرده، رسانه‌ها خیلی دارن بهش واکنش نشون میدن. به اون هم اشاره کرد و میگه ما این همه سال از کره جنوبی دفاع کردیم جلوی کره شمالی و بهشون میگیم بیاید در جنگ با جمهوری اسلامی به ما کمک بکنید، میگن نه. و اینجاست که آقای ترامپ اون بحث این که حالا مانور نظامیشون با کره جنوبی رو میخوان خیلی کم شورتر و با جزئیات کمتر برگزار بکنند، این رو اطلاع داده و اینه که خیلی فرداد سر صدا کرد در رسانه ها. ممنونم از تو. سمیرا قرایی از کاخ سفید در واشنگتن. در تهران یک مقام ارشد جمهوری اسلامی به رویترز گفته ایران فقط چند هفته به آمریکا برای اجرای تعهدات توافق مهلت داده و بعد از اون اقدامات نظامی دقیق و به موقع رو در دستور کار قرار میده. همزمان یدالله جوانی معاون سیاسی سپاه بازگشایی تنگه هرمز رو مشروط به اجرای تعهدات آمریکا دونسته و گفته شرایط این آبراه به وضعیت پیش از جنگ برنمیگرده. شهیر شهید ثالث تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران از کلگری کانادا و روح الله رحیم‌پور روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی با ما هستن. ممنونم از هر دو شما آقایون. آقای شهید ثالث، ادبیات جمهوری اسلامی از حالت تدافعی به نظر به شکل فزاینده‌ای داره به سمت تهاجمی میره. آیا به نظرتون فقط تهدید یا دست به اقدام هم خواهند زد؟ بله، من میخوام یه توضیح بدم اگر اجازه بدین. عیبی هم نداره که از وقت بعدی من کم بشه و به وقت دوستمون اضافه بشه، ولی خب این مسئله خیلی مهم هست، این سوالی که شما میکنید. ببینید، منطق جمهوری اسلامی از اول جنگ این بودش که با یک روشی تنگه هرمز رو یا ببندن یا بی‌ثبات کنن و منطق راهبردیشون هم این بود که قیمت نفت رو ببرن بالا و فشار اقتصادی رو برای امریکا زیاد بکنن تا اینکه امریکا عقب نشینی بکنه و به خواسته های جمهوری اسلامی تن در بده. اوایل جنگ این اتفاق افتاد. قیمت نفت رفت به بشکه‌ای $126، 119 اول، $126 بعداً رسید و خب امیدواری خیلی زیاد بود در تهران که ادامه این وضعیت فشار فوق‌العاده زیادی به اقتصاد امریکا خواهد بود. ولی رفته رفته این به اصطلاح اثر کمتر و کمتر شد و 6 ماه از اون تاریخ که گذشته، حدوداً 5 ماه و نیم از اون تاریخ گذشته، ما میبینیم که قیمت نفت بین 80 تا $90 نوسان میکنه که این یه چیزی افزایشی در حدود 22% نسبت به قبل از جنگ نشون میده که البته افزایش قابل ملاحظه‌ای هستش ولی اونجور شکننده نیست. بر اساس همین واشنگتن پست هیئت تحریریش 2 روز پیش یک مقاله نوشتن که این البته میدونی واشنگتن پست مخالف اصولا جنگ هستش، ولی استدلال کردن در اون مقاله هیئت تحریریه واشنگتن پست که با وضعیتی که الان در تنگه هرمز ایجاد شده و قیمت‌های نفت که دیگه ظاهراً بالا نمیره، نشون میده که جمهوری اسلامی اهرم فشار بر تنگه هرمز و بستن تنگه هرمز رو تقریباً از دست داده. بر قیمت نفت اثرات اونجوری نداره و در نتیجه بهتره که ترامپ بره سراغ یه سیاست به قول خودشون کانتینمنت و مهار، به این ترتیب که این وضعیت محاصره
تحریم و مسدود کردن دارایی‌های ایران رو ادامه بدن. خب این وضعیت رو تهران هم متوجه شده. این تهدیدی که امروز ما می‌بینیم رویترز منعکس میکنه که در سوال شما بود که ما در واقع دیگه تحمل نخواهیم کرد این وضعیت رو و اگر آمریکا بر نگرده به تعهداتش که منظورشون هم تفاهم نامه هست دست به حالت تهاجمی خواهیم زد. به خاطر همینه که میبینن دیگه وضعیت اون اثری که باید روی قیمت نفت داشته باشه نداره. حتی جالبه که این تهدیدی که امروز کردن قیمت نفت رو بیش از $2 بالا نبرد، از $88 رسوند به $91 که بعدا حتی به $90 هم برگشت. در نتیجه این تنش ها تقریبا از بین رفته، جمهوری اسلامی در برابر یک وضعیت خطرناکی قرار گرفته. ادامه وضع موجود که غیر ممکنه براشون، برای اینکه خب این محاصره دریایی هست، محاصره هست، دارایی‌ها مسدوده. اگر بخوان دست به یک برخورد محدود بزنن، نشون داده وضعیت نفت که دیگه بازار نفت واکسینه شده در مقابل تهدیدهای محدود و حتی درگیری‌های محدود در منطقه و اگر بخوان به دنبال یک درگیری سنگین و گسترده برن، اون وقته که با خرابی به اصطلاح زیرساخت‌های ایران ممکنه روبرو بشن که اصلا ممکنه کار به جایی برسه که مملکت اصلا قابل حکمرانی نباشه برای جمهوری اسلامی. در نتیجه با از دست رفتن تقریبا اهرم تنگه هرمز، جمهوری اسلامی به یک وضعیت جدیدی منتقل شده و دنیا و بازار نفت هم به این وضعیت جدید تقریبا عادت کرده تا ببینیم که جمهوری اسلامی چه واکنشی میخواد به این وضعیت جدید از خودش نشون بده. آقای رحیم‌پور، بعضی بحران‌های بین‌المللی هستن که فرسایشی میشن و طولانی و جهان هم میپذیره، همین جنگ کره و تشکیل کره شمالی یا وضعیت عرب و اسرائیل. اما تنگی هرمز یک جایی است که نبض اقتصاد دنیا به اون گره خورده. آمریکایی‌ها به گمانم نمیتونن رهاش بکنن همینطور برای 10 سال 20 سال آینده در همین وضعیت بمونه. بالاخره باید به یک راه حلی برسه. فکر می‌کنید اون راه حل بر اساس آن چیزی که الان داریم میشنویم در نهایت سیاسی خواهد بود یا نظامی؟ درود بر شما جناب فرزاد. ببینید شرایطی که الان باش مواجه هستیم مخمسه جمهوری اسلامی، یعنی بحران پیچیده‌ای هست که برای جمهوری اسلامی شکل گرفته. در نتیجه این جمهوری اسلامی هست که یا بایستی وضعیت فعلی رو ادامه بده که اساساً امکان پذیر نیست و نمیتونه ادامه دار باشه به دلایل اقتصادی بسیار بحرانی که الان در کشور حاکم هست، یا این مسئله رو، یعنی این گره رو از طریق یک اقدام نظامی بخواد رفع و رجوع بکنه که در این صورت هم احتمال پیروزیش کمه. اما یک بر اساس منطق سود و زیان میتونه هزینه فایده ای بکنه. اون هزینه فایده این هست که در صورتی که شرایط به همین منوال پیش بره، فروپاشی اقتصادی یک امر قطعی خواهد بود. شکل‌گیری موج‌های اعتراضی در داخل کشور، اعتراضات مردمی در داخل کشور یک وضعیت قطعی. در شرایط فعلی هم اگر چنین موجی اتفاق بیفته، جمهوری اسلامی چاره‌ای غیر از کشتار وسیع و وحشیانه و بیرحمانه مجددا نخواهد داشت. اما اگر بخواد بره به جنگ، یعنی درگیری نظامی ایجاد بکنه، ممکنه از دل اون درگیری یک فرجی اتفاق بیفته. یه تجربه جنگ 40 روزه رو وقتی اینا میذارن جلو روشون، میگن که ما 40 روز جنگیدیم، بعد از جنگ 40 روزه سرنگون نشدیم، اما بالاخره تونستیم یه وضعیت دیپلماتیک شکل بدیم. من فکر میکنم که اون چیزی که جمهوری اسلامی با آرایش جدید نیروهای خودش در ارکان امنیتی و نظامی داره نشون میده، همینطور ادعاهای جدید، حتی من میتونم بگم امیدوار هست که یک درگیری شکل بگیره. این که امریکایی‌ها در برابر این قضیه انعطاف به خرج بدن یا بخوان برخورد سخت بکنن، این مسئله رو متفاوت میکنه. اما برای جمهوری اسلامی الان در این شرایط جنگیدن، فکر میکنم وارد جنگ شدن احتمالاً شاید بهتر باشه از وضعیت دیپلماتیکی که شکل میگیره. نمیدونم ترامپ میخواد چیکار کنه. برنامه آمریکا اگر تداوم این وضعیت باشه، اون وقت باید جمهوری اسلامی به نظر من فاتحه خودش رو بخونه. آقای شهید ثالث، موضوع فقط تنگه هرمز هم نیست. برای ایالات متحده حیثیتی این وضعیت اینطور نیست، برای اینکه هم کشورهای حاشیه خلیج فارس که به شدت دکترین امنیتیشون وابسته به آمریکاست دارن نگاه میکنن که این برادر بزرگتر چه خواهد کرد در مقابل جمهوری اسلامی. اروپایی‌ها نگاه میکنن که آمریکا در صورت
گستاخی‌های بیشتر روسیه چطور از اونها حمایت خواهد کرد؟ کره جنوبی و شمالی الان می‌بینیم که چه تنشی وجود داره. آسیا نگاه خواهد کرد به ایالات متحده آمریکا. آیا اگر آمریکا واقعا نتونه این موضوع رو حل بکنه به شکلی که قابل قبول آمریکا و متحدانش باشه، میتونه چیزی شبیه به کانال سوئز برای امپراتوری بریتانیا بشه؟ منظور من از اون صحبتایی که کردم سمت جمهوری اسلامی بود. کاملا حرف شما درسته. مسئله حتی هم مسئله موضوع اقتصادی هم برای امریکا فراتر از همونجور که شما توی سوال قبلیتون اشاره کردین. مسئله تقریبا کنترل اقتصاد امریکا از طریق تنگه هرمز، حداقل اون چیزی که تو ذهنیت جمهوری اسلامی هست و امریکا به عنوان یک هژمون و یک قدرت برتر در دنیا، هم اقتصادی هم نظامی هم سیاسی، نمیتونه این وضعیت رو تحمل بکنه. من با حرف شما موافقم که امریکا به هیچ وجه با وضعیتی که تنگه هرمز بخواد به این صورت باشه و در دست جمهوری اسلامی باشه و کنترلش رو به دست بگیره کنار نخواهد اومد. اما مسئله سر اینه که چه استراتژی الان امریکا در پیش گرفته فعلا، که ما همین الان که داریم با هم حرف میزنیم. به نظر من همونجوری که خیلی از تحلیلگرای امریکایی میگن و حتی این مقاله واشنگتن پست هم من براتون گفتم که نظرشون چی بود، به دنبال این هستن، امریکا به دنبال این هست که با فشار اقتصادی خیلی زیاد به قول آقای ترامپ پرچم سفید رو بالا ببره. حتی این سخنرانی دیروز ترامپ که گفتش از رای دهنده ها قبول کنن بنزین بالای $4 برای هر گالون، نشون میده که تصمیمشون رو گرفتن که در این حد هم اگر قیمت بنزین باقی بمونه، که البته قیمت بنزین میدونه از 4.56 امروز اومده به $4.06 تقریبا حدود 15% قیمت پایین اومده، ولی به هر صورت امریکا ظاهرا تصمیمش رو گرفته با روش اقتصادی و فشار اقتصادی انقدر این جریان رو پیش ببره تا جمهوری اسلامی تسلیم بشه. و همونجور که شما گفتی و درست هم اشاره کردین، امکان نداره که امریکا، مسئله ترامپ هم نیست، هر رئیس جمهور دیگه‌ای در کاخ سفید بود قبول نمی‌کرد که سرنوشت اقتصاد امریکا و دنیا به دست جمهوری اسلامی که یه حکومتی هستش که با امریکا در تضاد داشتی ناپذیره بیفته. ما الان از 193 تا کشور تو دنیا می‌بینیم 192 کشور درگیری با آمریکا ندارن. فقط یک کشوره که الان با امریکا درگیری داره و اونم بیاد نبض به قول شما اقتصاد دنیا و نفت دنیا رو دست بگیره. این نظر امریکا قابل قبول نیست. این که چه سیاستی در پیش میگیره تا این لحظه که ما داریم با هم دیگه صحبت میکنیم، به نظر من فشار اقتصادی رو جلوی روی خودشون قرار دادن. آقای رحیم‌پور، حرفای زیادی در مورد این هستش که این بازی همینطور بالا پایین خواهد داشت تا انتخابات میان دوره‌ای. آیا فکر می‌کنید تحلیل درسته؟ به نظر میرسه که همین وضعیت رو میشه پیش بینی کرد. نزدیک بودن دوره انتخابات به احتمالاً کاخ سفید رو به این وابه داره که بخوان از طریق تحریم‌های، یعنی تشدید تحریم‌های اقتصادی و همینطور تداوم محاصره دریایی، وضعیت رو برای جمهوری اسلامی تشدید بکنن. این لزوما به معنای نیست که به خاطر در واقع انتخابات کنگره نمیخواد به جنگ. مسئله اصلی اینه که این انتخابات کنگره میتونه یه نقطه زمانی برای این کار باشه. یعنی میشه با اون هدف گذاری کرد که آیا تا اون مقطع جمهوری اسلامی دست به عقب نشینی میزنه یا نه. یه نکته دیگه هم که در مورد این مسئله وجود داره اینه که تاباوری اقتصادی جمهوری اسلامی به شدت پایین هست. یعنی جمهوری اسلامی طبیعتاً تکاپو خواهد کرد که وضعیت فعلی رو دچار تغییر بکنه، منطقه رو ناامن‌تر بکنه، فشار و تنش رو در منطقه بیشتر بکنه، به ویژه که از یک طرف حوثی‌ها احتمالاً تحت فشار زیادی قرار خواهند گرفت، از طرف دیگه جنوب لبنان با فشار بسیار زیادی مواجهه. اینها میتونه باعث بشه که شرایط تغییر کنه. این نکته آخر رو هم بگم براتون که وضعیت فعلی فشار هم به این شکل ادامه پیدا نخواهد کرد. یعنی اگر قرار باشه آمریکایی‌ها نجنگند، این وضعیت محاصره غیر از این که تداوم پیدا میکنه، فشار اقتصادی و تشدید تحریم‌ها یک سطح دیگری از خودش رو باید نشون بده. یعنی به صرف این سطح نباید اتکا بکنه. اگر
وارد مرحله جدیدی از فشار اقتصادی بشه، میتونیم اون رو نشانه‌ای بدونیم از این که حداقل تا دوره انتخابات نمیخواد حمله بکنه و در واقع تشدید فشار اقتصادی رو به عنوان راهبرد در نظر گرفت. ممنونم از هر دوی شما آقایون. روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی، و شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران از کلگری. رهبر حزب محافظه‌کار کانادا در نشستی با ایرانیان در نورت ونکوور با انتقاد از عملکرد دولت فدرال خواستار اخراج فوری عوامل داوطلب سپاه پاسداران از کانادا شد. پیر پالیوه با تاکید بر عدم هدف قرار دادن سربازان وظیفه اجباری گفت سربازان اجباری سپاه خودشون قربانی نهاد تروریستی‌اند. او همینطور از هماهنگی برای دیدار با شاهزاده رضا پهلوی و دعوت رسمی از او برای سفر به این کشور خبر داد. جزئیات بیشتر از مهسا مرتضوی. رهبر حزب محافظه‌کار کانادا پیر پولیو در جریان یک نشست با ایرانیان ساکن شمال ونکوور به موضوع سربازی اجباری در سپاه پاسداران پرداخت. او گفتش جمهوری اسلامی عوامل خودش رو اینجا در کانادا داره، اما دولت لیبرال به جای شناسایی اونها و اخراج افراد مرتبط با سپاه پاسداران و رژیم جمهوری اسلامی حالا سربازهای اجباری سپاه پاسداران رو هدف قرار داده. نکته‌ای که باعث نگرانی تعداد زیادی از ایرانیانی هست که این روزها در پروسه مهاجرت هستند و نامه عدالت اداری رو دریافت کردند. هیچ حسابکشی از شبکه‌های مالی سپاه یا پیوندهای آن با فعالیت‌های مجرمانه در اینجا انجام نشده. تروریستی اعلام کردن یک نهاد از سوی دولت لیبرال اگر عملاً اجرا نشود چیزی جز یک بیانیه مطبوعاتی نیست. تعهد ما به عنوان محافظه‌کاران این است که عوامل داوطلب سپاه پاسداران را ردیابی کنیم، نه سربازان وظیفه که خود قربانی هستند، بلکه عوامل داوطلب را آنها را پیدا کنیم. او در ادامه نشست از قرار دیدار مجازی با شاهزاده رضا پهلوی خبر داد و در ادامه گفت که شاهزاده رضا پهلوی رو دعوت کرده به کانادا تا بتونن در حضور هم به مسائلی مثل امنیت جامعه ایرانی و آینده ایران آزاد بپردازند. ما ایده های بسیاری را در رابطه با چگونگی محافظت از جامعه ایرانیان و همه شهروندان در کانادا و نحوه مبارزه برای یک ایرانی آزاد و دموکراتیک به بحث و تبادل نظر خواهیم گذاشت. دیدگاه ما این است که این وظیفه کانادایی ها یا هیچ دولت خارجی نیست که به ایرانیان بگویند چه کسی باید کشورشان را اداره کند، بلکه باید یک ایران آزاد و دموکراتیک وجود داشته باشد که در دستان خود مردم ایران باشد. این بر عهده مردم ایران است که از طریق انتخابات آزاد و دموکراتیک و تدوین قانون اساسی آینده خود و کشورشان را رقم بزنند. ما مشتاقانه منتظر گفتگو پیرامون این موضوع با شاهزاده و ادامه مبارزه در کنار همه شما هستیم. برگزاری نشست‌های از این دست به ایرانیان مقیم کانادا این فرصت رو میده تا بتونن دغدغه‌های خودشون رو مطرح بکنن، کاری که بارها با حضور در خیابان‌ها، لابیگری و انعکاس صدای مردم در ایران تونستن اینجا در کانادا انجام بدن. مهسا مرتضوی، تورنتو. در ایران یک عضو کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس گفته جبهه مقاومت با وجود کشته شدن چهره‌هایی مثل حسن نصرالله امروز قوی‌تر از هر زمان دیگریه. به گفته علی خضریان جمهوری اسلامی باید تضعیف این جریان در سوریه را جبران کنه. همزمان گفته‌های یک مجری صدا و سیما در ایران در واکنش به انتقادها درباره وضعیت مردم جنوب ایران بسیار خبرساز شده. این مجری به اونهایی که نگران شرایط جنوب ایرانن گفته جنوب ایران فدای جنوب لبنان. ادعای وطن دوستی و جنوب دوستی و هر چیز شبیه این رو در صفحات مجازی خودشون انتشار میدن. دل ما برای جنوب سوخت. جنوب ایران فدای جنوب لبنان. یادتون باشه و فراموش نکنیم اینا همون هایی هستن که در 9 اسفند ما وقتی خبر کشته شدن و شهادت 168 دانش آموز مظلوم میناب منتشر شد هلهله سر دادن و شادی کردن و به خیابان ها اومدن و تصاویر خودشون رو در رسانه ها منتشر کردن. دلسوزی الان اونها برای جنوب علم صالح دانشیار روابط بین‌الملل دانشگاه ملی استرالیا از تهران و شایان سمیع کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ماست. آقای صالح با شما شروع می‌کنم. همین الان هم جامعه بسیار
شکننده از حامیان بسیار کمی حکومت داره. اظهارات این چنینی که اولویت‌های خارجی جمهوری اسلامی را از وضعیت داخل بیشتر نشان میده، آیا این خطر رو از منظر خود اونها بر اونها نداره که ریزش‌های بیشتری داشته باشند و همین حمایت محدود رو هم از دست بدن؟ برای تهران حمایت از گروه‌های همسو و یا متحدین منطقه‌ای بخشی از استراتژی دفاع در عمق یا استراتژی نفوذ در منطقه است که بتونه هزینه رو در روی دو جانبه به خصوص در این جنگ اخیر با آمریکا و اسرائیل رو برای طرف مقابل چند برابر کنه و بتونه استفاده کنه از نفوذ ژئوپلیتیک خود در شمال اسرائیل، در منطقه مدیترانه، در دریای سرخ، در باب المندب و در عراق به خصوص و بدون شک در خود خلیج فارس و دریای عمان. بدین خاطره که قدرتمند بودن این گروه ها ضرورتاً به خاطر قدرت نظامی آنها نیست. این در جنگ 40 روزه یکی از درس هایی که گرفتیم این بوده که قدرت نظامی یا برتری نظامی ضرورتاً تعیین کننده نتیجه جنگ نیست، بلکه تنوع گروه های همسو و متحدین ایران و همینطور گستردگی جغرافیایی آنها توانسته هزینه جنگ رو برای اسرائیل و آمریکا به شدت بالا ببره و تا حدود زیادی مؤثر باشه در خواسته آمریکا و اسرائیل برای آتش بس. به همین خاطر که حضور این گروه‌های همسو ضرورتاً به خاطر قدرت نظامیشون نیست، بلکه باعث شده که ایران بتونه از برتری نظامی آمریکا و اسرائیل رو به یک برتری ژئوپلیتیک، به یک برتری جغرافیایی، به یک برتری هویتی در منطقه تبدیل کنه تا بتونه یک قدرت بازدارندگی در مقابل آنچه که در 6 ماه اخیر دیدیم رو ایجاد کنه. آقای سمیع، وقتی در ترازوی مقایسه میذاریم، آیا اتفاقا برای جمهوری اسلامی همین گروه‌های نیابتی ارزش بیشتری از مردم خودش نداره، برای اینکه اونها هستند که میتونن منعکس بکنن قدرت جمهوری اسلامی رو از مدیترانه تا اقیانوس هند و در شرایط بحرانی مثل شرایط فعلی اونها هستند که میتونن به کمک اونها بیان؟ عرض ادب دارم حضور شما جناب فرزاد بسیار گرامی، مردم دلیر ایران و مهمان محترم برنامه. ببینید، جمهوری اسلامی هیچ زمانی براش مردم ایران اهمیتی نداشته. جمهوری اسلامی همیشه مردم ایران رو قربانی نیازمندی‌های سیاسی و منطقه‌ای خودش کرده. جمهوری اسلامی حتی تا همین الان هم داره کوشش میکنه که از مردم ایران استفاده بکنه برای اینکه خودش بتونه چند روز بیشتری در بقا باقی بمونه. اون چه که مهمان محترم برنامه در زمینه توانایی‌های جمهوری اسلامی یا قدرت جمهوری اسلامی میگن، به نظر من تنها چیزی که وجود داره قدرت توهم جمهوری اسلامی است. جمهوری اسلامی نه از لحاظ نظامی توانایی داره، نه از لحاظ اطلاعاتی توانایی داره و نه از لحاظ استراتژیک برنامه‌ای داره. جمهوری اسلامی به مانند اون فرد معتادی میمونه که میگه من از تریاک و شیشه استفاده میکرده ولی الان رفته سراغ متادون، میگه نه من دیگه معتاد نیستم. پس جمهوری اسلامی در حال حاضر داره کوشش میکنه برای خودش یک راهکاری ایجاد بکنه که وجود نداره. جمهوری اسلامی میخواد سعی بکنه با ایجاد تفرقه در سیستم جهانی و با ایجاد ترس در میان مردم ایران بتونه چند روز بیشتری بر قدرت باقی بمونه. پس اینها نه برتری استراتژیک جمهوری اسلامی رو نشون میده، نه توانایی‌های قدرتمندی حالا یا اطلاعاتی یا نظامی این کشور رو. جمهوری اسلامی یک حکومتی است بسیار فشل که حتی از لحاظ اطلاعاتی اینقدر مورد تحقیر قرار گرفته که حتی سیستم اطلاعاتی کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس هم گفتگوهای اینها را آمدن شنود کردن و در اختیار رسانه‌های غربی قرار دادن. پس ما می‌بینیم جمهوری اسلامی به نظر من فقط و فقط داره سعی میکنه با ترسوندن مردم خودش در قدرت باقی بمونه. آقای صالح، این موضوع ترساندن مردم جالب هست. از یک طرف جمهوری اسلامی داره سعی میکنه انعکاس قدرتش رو چه از طریق قدرت سخت چه از طریق قدرت نرم در سراسر دست کم منطقه نشون بده. میبینیم در لبنان، در یمن، در عراق چه
نیروهای نیابتیش چه رسانه‌هاش فعالیت میکنن، ولی بعد در داخل ایران میبینیم خود مجلس شورای اسلامی مصوبه تصویب میکنه، حتی مصاحبه با رسانه‌های خارجی رو ممنوع میکنه. حالا من نمیدونم شما چطور از داخل تهران میتونید مصاحبه بکنید، هرچند از منظر جمهوری اسلامی چنین کاری غیر قانونی است. این تناقض رو چطور میشه تشریح کرد؟ ببینید دو مسئله متفاوت رو داریم بحث میکنیم. یکی مسائل داخلی، قوانین داخلی، نوع رابطه حکومت با مردم که یک امر متفاوتی است. نکته دوم استراتژی دفاعی ایران در منطقه و در مقابل دو ابرقدرت نظامی که بدون هیچ دلیلی و غیر قانونی به ایران حمله کردند. این دو امر بسیار متفاوته. اینکه ایران توانست تمامیت ارضی خود رو حفظ کنه، اینکه جزایر خودش رو از دست نده، اینکه از طریق عراق اپوزیسیون رو مسلح نکنه و نتونه جنگ‌های داخلی در ایران ایجاد نکنه توهم نیست. این یک واقعیته که در نهایت به نفع منافع ملی و مردم ایرانه. این مسئله بدون شک جمهوری اسلامی اشکالات زیادی داره در رابطش با مردم ایران که همه اونها میتونه به طور در یک بحث جداگانه مورد تجزیه تحلیل قرار بگیره. اما وقتی که شما در مورد یک تهدید خارجی صحبت میکنید، تهدیدی که قرار بود تمامیت ارضی ایران رو به هم بریزه، جنگ‌های داخلی رو با مسلح کردن اپوزیسیون ایجاد کنه و حتی تمدن ایران رو محو کنه، ایران رو عصر حجری کنه، ما باید یک معادله متفاوتی رو داشته باشیم. بسیاری از کسانی که با این جنگ مخالف بودن نقدهای بسیار زیادی بر جمهوری اسلامی دارن و خواهند داشت. اما این دو مسئله بسیار متفاوته. طرف مقابل رسما گفته من میخوام تسلط داشته باشم بر نفت ایران، من میخواهم جزایر ایرانی رو به اصطلاح به تصرف در بیارم. حتی گفته که تنگه هرمز بخشی از اراضی آمریکا محسوب میشه. ما با یک همچین موجودیتی وقتی صحبت میکنیم، مطمئناً مسئله باید در یک بود و در یک حوزه متفاوتی مورد بررسی قرار بگیره و هر گونه و به خصوص این که ولی آقای ساله در خلم زندگی نمی‌کنیم، اینطور نیست. این استیصال، من میفهمم که ایرانی‌ها دو پاره هستن، همه مخالفان جمهوری اسلامی طبیعتاً با مداخله نظامی موافق نبودن، اما بخش زیادی هم بودن و این خودش آیا نشان از استیصال نداره از حکومتی که به هر حال نزدیک به نیم قرن یکی از سرکوبگرترین حکومت‌های جهان بوده، حکومتی که در همین فاصله نه چندان دورتر سنگسار کرده آدم‌ها رو. خب این نمیتونه یک حکومت عادی باشه. بعد استیصال ضرورتاً به معنای حقانیت نیست. مردم در 1941 وقتی که تهران اشغال میشه به دست قدرت‌های جهانی، هم عکس‌های رضا شاه رو میشکوندن در خیابان‌ها در تأیید اشغال نظامی تهران. این بدین معنا نیست که ضرورتاً بشه تعیین کننده باشه. اگر بخشی از جامعه نارضایتی داشته باشه یا رضایت داشته باشه، بسیاری هم رضایت داشتن و تا به امروز در خیابان‌ها پرچمگردانی میکنن. این به مسئله در حوزه کارشناسی، در مقطع کارشناسی ما باید به مسائل بسیار عمیق‌تر، تحلیلی‌تر و نقدی‌تر نگاه کنیم تا آنچه که مردم از پنجره‌های خود فرضاً اظهار شادمانی می‌کنند در مسائلی که منجر شده به کشته شدن بچه‌های لامرد، بچه‌های مینا، بچه‌های رستوران‌هایی که در تهران تیکه تیکه شدند و در مقابل صحبت‌ها و گفتمان دو کشوری که خود متهم به جرایم جنگی و نسل‌کشی هستند. این جنگ غیرقانونی بوده، چه مردم ایران بخوان چه نخوان. این جنگی بوده که غیر ضروری بوده، چون که راه حل‌های دیپلماتیک بر روی میز بوده و هست و ما طرف مقابل زیاده خواهی ها و سلطه مآبانه با این مسئله داره رفتار میکنه و این چیزی نیست که مردم ایران باید اون رو برتابند. این که مسئله مشکلات داخلی هست در آن شکی نیست، هست و باید در حوزه خود به دقت مورد نقد و تجزیه و تحلیل قرار بگیره. اما آن چیزی که ما شاهدش بودیم هدف قرار دادن ایران و ایرانیت بود و این چیزی نیست. در گفتمان آقای ترامپ و آقای نتانیاهو این کاملا مشهوده در جنگ، در حداقل در 6 ماه گذشته و در دوران جنگ 40 روزه. ما باید در مسائل کارشناسی این مسائل رو از هم تفکیک کرده و هر کدوم رو در حوزه خود مورد تجزیه تحلیل قرار بدیم.
آقای سمی، گفتید که جمهوری اسلامی حکومت ضعیفی از چیز زیادی در دست نداره، اما آیا با همین کارت‌های ضعیفی که در دست داره به نظرتون خوب بازی نکرده؟ از ابزارهای سخت افزاریش بگیرید مثل همین پهپادهای ارزان قیمت که بالاخره تنگی هرمز رو میتونه ناامن بکنه برای حتی بزرگترین ارتش دنیا، تا ابزارهای نرم افزاری که داره در شبکه‌های اجتماعی، سخنگویانی که داره، کسانی که انعکاس دهنده پروپاگاندای جمهوری اسلامی هستن. همین نمونه الان آقای صالح از تهران داره همون روایت جمهوری اسلامی رو منعکس میکنه. در همین ادامه برنامه من یک مهمانی دارم در مورد یک فیلم قراره صحبت بکنه و جرئت نداشتن که عوامل فیلم بیان از تهران با من صحبت بکنن. آیا از این نظر وقتی نگاه میکنیم جمهوری اسلامی اتفاقاً با همین ابزار محدودی که داشته موفق نبوده؟ من اسمش رو موفقیت نمیذارم جناب فرزاد، برای اینکه ببینید در حال حاضر جمهوری اسلامی کاری که داره میکنه، داره سعی میکنه از عامل ترس و وحشت و رعب برای مردم ایران یک واقعیت جداگانه ای رو بسازه. اتفاقا من هم به شما میپیوندم و خوشحالم از این که حداقل مهمان محترم برنامه از مسئولیتی برخوردار هستن که میتونن از تهران با رسانه‌های خارجی صحبت بکنن، حقی که بسیاری دیگر از مردم ایران ازش برخوردار نیستن. اما مسئله دیگر مهمتر هم این هست که خیلی جالبه که افرادی به مانند مهمان محترم برنامه از بچه‌های میناب یاد میکنن، اما از اون 50,000 نفری که حکومت جمهوری اسلامی در ظرف 2 روز به قتل رسوند و هیچ صحبتی از اونها باقی نبود، حتی اجازه دفن اونها رو هم نمیدادن، حتی حکومت برای اینکه اونها رو پیکر اونها رو به خانواده‌هاشون تحویل بده پول دریافت میکرد، هیچ کسی صداش در نیومد. پس این رو ما نباید بگیم به عنوان یک جنگ ناخواسته، این صدای مردم ایران بود که درخواست آزادی داشتند، درخواست کمک داشتند و دولت‌های بزرگ دنیا به کمک مردم ایران آمدند. اگر قرار بود با صحبت کردن و با دیپلماسی با جمهوری اسلامی میتونستیم کار رو به جایی برسونیم، 47 سال تجربه شد، 47 سال مردم ایران تحمل کردند، اما همون گونه که دیدیم حکومت جمهوری اسلامی گستاخ‌تر شد، وقیح‌تر شد، از پروپاگاندا و افراد پروپاگاندیست خودش استفاده کرد که نظریات خودش رو جلو ببره و مردم ایران رو تحقیر، تحمیق و توبیخ بکنه. به همین جهت هست که در حال حاضر اون چه که ما داریم میبینیم روی صحنه بین‌المللی شنیده شدن فریاد آزادی خواهی مردم ایران هست که کشورهای بزرگ هم به صدای مردم ایران دارن گوش میدن و به یاوه‌گویی هایی که جمهوری اسلامی از اونها پیروی میکنه توجهی نمیکنن. همون گونه که میبینیم جمهوری اسلامی حتی دیگه دست به دامن حکومت بارزانی ها شده که بتونه از طریق اونها پیام رسانی بکنه به ایالات متحده. ممنونم از هر دوی شما آقایون. علم صالح، دانشیار روابط بین‌الملل دانشگاه ملی استرالیا از تهران و شایان سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. فیلم سینمایی بیداد به کارگردانی سهیل بیرقی که مجوز پخش از نهادهای حکومتی نگرفته بود، در صفحه یوتیوب این فیلمساز به طور کامل منتشر شده. این اثر که به موضوع ممنوعیت آوازخوانی زنان در ایران پرداخته، پیشتر در جشنواره‌های خارج از کشور هم به نمایش درآمده بود. من فقط میدونم که صدای زن باید زیر صدای مرد باشه. و این خواننده محبوب ستی. صدای من بین صدای اون همه آدم اصلا شنیده نمیشه. من میخوام تنهایی بخونم، همین، فقط همین. دوباره داری میخوری سویش از باد و باران گشته آشفته. ترسید. محمد عبدی، نویسنده و منتقد فیلم از لندن به ما پیوسته. آقای عبدی، در این سالهای اخیر فیلم‌های زیرزمینی در ایران کم نبوده، اما این فیلم بیداد از نظر ساخت، از نظر بازی قابل واقعا مقایسه است با فیلمی که حتی میتونسته مجوز داشته باشه روی زمین ساخته بشه. چطور هستش که به نظرتون اینقدر موفق عمل کرده؟ ببینید، به نظرم فیلم ادامه بر سینمای زیرزمینی ایران، یعنی چیزی نیست جدای از اون، داره در واقع فضا باز میکنه. اما نکته مهمش اینه که به نظرم بیرقی دیگه تعارف رو میگذاره کنار و اون چیزی رو که واقعا
حس میکنه داره میبینه رو به صورت فیلم در آورده بدون اینکه بخواد به سانسور فکر بکنه. این به نظرم نکته مهمیه، جدای از اینکه حالا خب حجاب رو کنار گذاشته یا خوردن مشروبات الکلی در فیلم هست یا چیزهای از این دست که خب در فیلم‌های دیگه زیرزمینی سینما ایران هم دیدیم. اما نکته اینه که در قبال حکومت هم به نظر من این فیلم تعارف رو کنار گذاشته و داره خیلی رک و رو راست راجع به نسلی حرف میزنه که خسته شده و تقاضای خودش رو میاره به خیابون، یعنی که از مذاکره کردن، از دعوا کردن‌های معمول خسته شده و میخواد که حالا خواسته خودش رو تو خیابون فریاد بزنه. من خیلی خیلی تعجب کردم وقتی که دیدم یه عده‌ای فیلم رو اصلاح طلب لقب میدن. واقعا برای من اصلا مضحک بود، برای اینکه اتفاقا فیلم راجع به گذر از اصلاح طلبیه. یعنی اوایل فیلم این دختر سعی میکنه که با مذاکره، با مدارات به قانون عمل بکنه و خواستش خیلی چیز ساده یا آواز خوندن رو به کرسی بنشونه، اما با مخالفت‌های خیلی شدید روبرو میشه. میگن که حتما باید زیر صدای یک مرد باشه، حتما باید یا فقط برای زنها بخونی. همه این آزمون‌ها رو طی میکنه تا اینکه در نهایت به این نتیجه میرسه که اصلاح طلبی دیگه بی‌معنیه و باید در واقع در خیابان در جلوی حکومت ایستاد. یعنی رسما صحنه‌ای در فیلم وجود داره که همین الان دیدیم. شاید همین تابو شکنی ها باعث این تردیدها میشه دیگه آقای عبدی، اینطور نیست؟ و البته یک اتفاقی هم به نظر روی زمین در ایران افتاده که اینقدر سرعتش بالا بوده که خیلی از ما رو در خارج از ایران شگفت زده میکنه. یعنی فقط فیلم نیست، تصاویری که همینطور کاربران معمولی هم از تهران میگیرن وقتی پوشش آدم‌ها رو می‌بینید، ادبیاتشون رو می‌بینید، دغدغه‌هاشون رو می‌بینید، یک اتفاق به نظر بسیار شگرفی به خصوص بعد از داستان مهسا امینی در ایران افتاده که انعکاسش رو الان در این فیلم هم داریم می‌بینیم. دقیقاً این به نظرم دقیقاً نمایش اون جامعه‌ای که گذر کرده از اصلاح طلبی. اصلاح طلبی یک چیزی بود به نظر من باید مختص دهه 70 که خب حکومت فکر می‌کرد که میتونه یه عده‌ای رو دور خودش به این شکل جمع بکنه، اما خب با گذر زمان نشون داد که جواب نمیده. الان به نظر من یک پروژه کاملاً شکست خورده و بی‌معنیه و حالا این فیلم هم به نظرم درباره گذر از اصلاح طلبی، درباره خواستنی که یک نسل داره فریاد میزنه و توی خیابون میخواد حقش رو بگیره. این نکته خیلی مهمیه که برآمده از همون خیابون‌های تهران هم هست. یعنی چیزی نیست که فیلمساز بخواد در تخیل خودش شکل بده، چیزیه که در اتفاقی که افتاده در این چند سال اخیر و حالا فیلمساز داره با یک نوع سینمای اجتماعی که قبلا هم کار کرده بود حالا با صراحت تمام اون خواسته رو فریاد میزنه. بازی‌ها رو چطور دیدید، به خصوص این روایت‌های شمایلی که از نسل‌های مختلف رو داشت نشون میداد؟ بعضی میگن دو نسل، من فکر می‌کنم حتی مادر میتونه نماینده نسل سوم هم باشه. من فکر می‌کنم که دو نسل رو در تقابل هم تصویر میکنه. از این جهت فیلم بسیار نوعیه، یعنی تفاوت نسل دهه 60 رو با تفاوت نسل دهه 80 داره نشون میده. نسل 60 که حتی دیالوگ‌های فیلم هست، ستی بهش میگه که شما این نسل ترسویی بودیم و به نوعی داره حقیقت رو میگه. نسل 60 نسلی که حتی دهه 50 و 60 نسلی که با انقلاب در واقع بزرگ شد، بعد از انقلاب و جنگ نسل ترسویی از کار در اومد، برای اینکه خب هر روز صبح در مدرسه انجزه میخوند و جنگ حضور داشت و همه اینها و همه اینا باعث شد که اون نسل ترسویی بشه. حالا ما در قبال نسلی قرار گرفتیم، نسل دهه 80 که نمیخواد اون محدودیت‌ها رو قبول بکنه و فیلم در این باره است، تقابل دو نسل که به نظرم مهمترین نکته فیلمه و خیلی شگفت انگیز در اومده. نسلی که مادر ستی هست و ببین که نقشش رو هم خیلی خوب بازی میکنه، امیر جدیدی حیرت انگیز، لیلی رشیدی خیلی خوب بازی میکنه، هر دو عالی‌ان. ممنونم از شما. محمد عبدی، نویسنده و منتقد فیلم از لندن. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.